مشغله زیاد در واقع باعث شکستتون میشه. تا حالا دقت کردید که چطور مشغله رو مثل یه نشان افتخار به گردن می‌آویزیم؟ انگار یه مسابقه است که در اون برنده کسیه که همزمان بیشترین کارها رو انجام میده، کمتر میخوابه و مدام در حال رفتن به جلسات، رسیدن به ضرب‌العجل‌ها، پیشرفتن طبق برنامه‌ها و انجام وظایف بیپایانه. ما در فرهنگی زندگی می‌کنیم که در اون دائم در حرکت بودن معادل موفق بودن، ارزشمند بودن و حتی پرهیزکار بودنه. اما این وسواس برای پرمشغله بودن، این نیاز دائمی به انجام کارهای بیشتر، نه تنها بهره‌وری ما رو کم می‌کنه، بلکه بی سر و صدا و موذیانه ما رو به سمت شکست سوق میده. نه فقط شکست در کار یا تحصیل، بلکه شکست در زندگی، در یافتن معنا و در تبدیل شدن به اون کسی که واقعا هستیم. این امکان وجود داره که مشغول بودن نشونه موفقیت نباشه، بلکه نشونه چیزی عمیق‌تر باشه، چیزی معیوب. بحث امروز درباره همینه. قصد دارم فلسفه مشغله رو کالبد شکافی کنم، نه فقط از منظر مدیریت زمان، بلکه از این دید که چگونه با هویت، معنا و شکست تلاقی پیدا میکنه. این بحث صرفاً درباره ترفندهای بهره‌وری نیست، بلکه به روح و روان ما برمیگرده. چون اگه اونقدر سرمون شلوغ باشه که نپرسیم چرا کاری رو انجام میدیم، پس واقعاً چه کسی کنترل زندگی ما رو در دست داره؟ از کودکی ما رو طوری پرورش میدن که باور کنیم بیشتر انجام دادن به معنای بهتر بودنه. مدرسه به ما یاد میده که هر لحظه از زمان بیداری خودمون رو با تکالیف، فعالیت‌های فوق برنامه و آمادگی برای مرحله بعدی پر کنیم. محیط کار به کسانی پاداش میده که تا دیر وقت اونجا میمونن، آخر هفته ها به ایمیل ها پاسخ میدن و استراحت خودشون رو فدای نتیجه میکنن. ما رو برای چند شغل بودن، برای همیشه در دسترس بودن و برای هرگز متوقف نشدن تحسین میکنن. اما نکته اینجاست: حرکت به معنی پیشرفت نیست. شما میتونید تمام عمرتون رو روی تردمیل بدوید و حتی 1 سانتیمتر هم به جلو حرکت نکنید. پس این اولین سوال بزرگیه که میخوام بهش فکر کنید. آیا واقعاً به سوی چیزی معنادار دارید حرکت میکنید یا فقط در حال حرکت هستید؟ از نظر فلسفی، یونانیان باستان دیدگاه بسیار متفاوتی نسبت به زمان و معنا داشتن. مفهوم کرونوس که زمان خطی را اندازه‌گیری می‌کرد، در تقابل با کایروس یعنی لحظه مناسب و سرشار از معنا قرار داشت. در فرهنگ ما کرونوس حاکمه. کرونوس زمان کمی است که با سالها، ماه‌ها، هفته‌ها، روزها، ساعت‌ها، دقیقه‌ها و ثانیه‌ها اندازه‌گیری میشه. اما کایروس زمان کیفی یا همان زمان ژرف است. تجربه است که در آن ادراک ما از کرونوس متوقف یا ناپدید میشه و میتونیم حقیقتاً در لحظه حضور داشته باشیم. ما برنامه‌ریزی میکنیم، زمان بندی میکنیم و تقویمامون رو پر میکنیم در زمان کرونوس. اما کایروس زمانیه که اهمیت داره، زمانیه که اتفاقی واقعی رخ میده. یک گفتگوی دگرگون کننده، یک لحظه سکوت که گام بعدی رو براتون آشکار میکنه. آخرین باری که فرصتی برای تجربه کردن چنین لحظه هایی داشتید کی بود؟ آخرین باری که به جای واکنش نشون دادن واقعاً زندگی می کردید کی بود؟ این چیزیه که من یاد گرفتم. مشغله زیاد اغلب نوعی فراره. راهیه که جامعه اونو پذیرفته تا از پرسش‌های بزرگ دوری کنه. من کیستم؟ چه میخواهم؟ از چه میترسم؟ بیایید رو راست باشیم. آهسته کردن ریتم زندگی ترسناکه. سکون ما رو وادار میکنه با بخش‌هایی از وجودمون روبرو بشیم که ازشون فرار میکردیم و زندگی مدرن هزاران راه برای ادامه دادن این فرار پیش پای ما میذاره. نوتیفیکیشن ها، ضرب العجل ها و خیره شدن های بیپایان به صفحه موبایل. اما حقیقت اینه که هرچه زندگی رو با هیاهو و سر صدا پر کنیم، کمتر میتونیم صدای درون خودمون رو بشنویم. و اگه نتونیم اون صدا رو بشنویم، چطور میفهمیم که واقعاً چی میخوایم؟ بیایید عمیق‌تر بشیم. از منظر فلسفی، هایدگر درباره سقوط به ما هشدار داد. سقوط وضعیتی است که در اون غرق در سرگرمی‌های دنیا میشیم و ارتباط خودمون رو با خود اصیلمون از دست میدیم. به نظرتون آشنا نیست؟
این همون حالتیه که انقدر درگیر شلوغی‌های زندگی میشیم که فراموش میکنیم اونو زیر سوال ببریم. ما به اون چیزی تبدیل میشیم که دنیا از ما میخواد باشیم، نه اون کسی که واقعا هستیم. و انجام دادن کارای زیاد رو با انجام دادن کارای مهم اشتباه میگیریم. اما نکته اینجاست، اگه شما موفقیت رو برای خودتون تعریف نکنید، کس دیگری اونو براتون تعریف خواهد کرد و به احتمال زیاد تعریف اونا شما رو مشغول نگه میداره، اما هیچ وقت راضی و خوشنود نمیکنه. به این موضوع فکر کنید. چند بار به کارهایی بله گفتید فقط چون احساس میکردید مجبورید. به جلسه هایی رفتید که نیازی به حضور شما در اونها نبوده. درگیر پروژه هایی شدید که با اهدافتون همسو نبودن. در رویدادهای اجتماعی شرکت کردید که حتی از اونا لذت هم نمی بردید. ما زیر سلطه بایدها زندگی می کنیم. من باید بله بگویم. من باید مفید و کارآمد باشم. من باید سرم شلوغ باشه. اما قدرت واقعی در توانایی نگفتن، درنگ کردن، تأمل کردن و انتخاب کردن نهفته است. تناقض اینجاست که ما فکر می‌کنیم مشغول بودن باعث موفقیت ما میشه، در حالی که در واقع شاید همین مشغله همون چیزی باشه که ما رو عقب نگه داشته. چون مشغولیت بدون شفافیت یعنی هرج و مرج، یعنی حرکت بدون جهت، یعنی تلاش بدون هدف و نیت. و با گذشت زمان چنین زندگی به فرسودگی، سرخوردگی و حسرت می انجامد. یه روز بیدار میشیم و میفهمیم از نردبونی بالا رفتیم که به دیوار اشتباهی تکیه داده شده بود. پس این چالشیه که میخوام در موردش فکر کنیم. برای یه لحظه این کیش مشغله رو زیر سوال ببرید و از خودتون بپرسید واقعاً سعی دارم چی رو ثابت کنم؟ میخوام چه کسی رو تحت تأثیر قرار بدم؟ چه اتفاقی میفته اگه دست از انجام همه چیز بردارم و فقط به کارای مهم بپردازم؟ در ادامه عمیق‌تر به این موضوع میپردازم و به این میپردازم که چرا مشغله رو با ارزش برابر میدونیم و این وسواس بر سر ذهن و روح ما چه میآورد و چگونه از این دام رها بشیم. اما اول اینو به خاطر بسپارید. آیا شما مشغول ساختن یک زندگی هستید یا فقط دارید خودتون رو از زندگی که ازش میترسید منحرف میکنید؟ اعتیاد نامرئی. چرا ما بیش از معنا تشنه مشغله ایم؟ بیایید با خودمون رو راست باشیم. اینکه سرمون شلوغ باشه حس خوبی داره. یه حس سرخوشی عجیب در تیک زدن موارد فهرست کارها و پر کردن تقویم طوری که به سختی جای نفس کشیدن بمونه وجود داره. این کار به ما احساس کنترل، حرکت و مهم بودن میده. وقتی میگیم سرم خیلی شلوغه، اغلب در واقع منظورمون اینه که من مهم هستم، به من نیاز است و من دارم کاری انجام میدهم. اما این احساس، این هیجان فقط یه هنجار فرهنگی یا یه ذهنیت بهره‌وری نیست و اگه یه جور اعتیاد باشه چی؟ نه به اون معنایی که در مورد مصرف مواد مخدر حرف میزنیم، بلکه به اون شکل عمیق‌تر و موذیانه تری که چیزی میتونه توجه ما رو ببلعه، ارزش‌هامون رو تحریف کنه و هویتمون رو شکل بده. ما فقط شلوغی و پرمشغلگی رو تحمل نمی‌کنیم، بلکه تشنه اون هستیم. جستجوی معنا یعنی روبرو شدن با عدم قطعیت، یعنی پرسیدن سوال‌هایی که پاسخ آسونی ندارن، یعنی به جای بیرون به درون رفتن. در دنیایی که به خروجی، بهره‌وری و تایید بیرونی پاداش میده، درون نگری تقریبا نوعی طغیان به شمار میاد. اما اگه با دقت نگاه کنید خواهید دید که پرمشغلگی چطور ما رو اغوا میکنه، چطور در گوش ما زمزمه میکنه که ما عالی عمل میکنیم، حتی زمانی که در حال فروپاشی هستیم. در واقع این به ما ساختار، هویت و حتی نوعی حس اخلاقی میده. ما با خستگی مفرط شبیه یه جام قهرمانی برخورد می‌کنیم، اما حقیقت تلخ اینجاست. همیشه مشغول بودن نشانه قدرت ما نیست، بلکه اغلب بازتابی از ترس‌های ماست. ترس از شکست، ترس از بی اهمیت بودن، ترس از اینکه اگه از حرکت بایستیم و واقعاً شروع کنیم به حس کردن چه اتفاقی میفته. وقتی کسی حال ما رو میپرسه به طور پیش‌فرض میگیم سرم شلوغه، انگار که این پاسخ به تنهایی گویای همه چیزه و انگار که مشغول بودن وجود ما رو توجیه میکنه. اما این موضوع چه چیزی را در مورد رابطه ما با معنا نشون میده؟ آیا آنقدر ارزش وجودی خودمون رو به کارهایی که انجام میدیم برون سپاری کردیم که دیگه بلد نیستیم فقط باشیم؟
از نظر فلسفی این مسئله به یک بحران عمیق‌تر هویتی اشاره داره. اگزیستانسیالیست هایی مثل سارتر، کامو و کیرکگور همگی با این پرسش دست و پنجه نرم می‌کردند که انسان اصیل بودن به چه معناست. اونا به ما هشدار دادن که جامعه همیشه تلاش میکنه تا هویتی از پیش آماده و مملو از انتظارات به ما تحمیل کنه، اما آزادی حقیقی و معنای واقعی تنها زمانی به دست میاد که ما مسیر خودمون رو انتخاب کنیم و این مسیر کندتره، سخت‌تره و نیازمند درون نگری است. این مسیر یعنی روبرو شدن با پوچی و نه فرار از آن، اما هدف درست در همین نقطه است، نه در هیاهوی مشغولیت، بلکه در خاموشی نیت. برای دنیا اهمیتی نداره که شما احساس رضایت و خرسندی می‌کنید یا نمی‌کنید. دنیا فقط متوجه این میشه که آیا شما فردی مولد و پربازده هستید، اما شما باید براتون مهم باشه، چون این شما هستید که باید با عواقب اون زندگی کنید. این شما هستید که نیمه شب از خواب میپرید و از خودتون میپرسید آیا تمام زندگی همینه؟ این شما هستید که روزی به گذشته نگاه خواهید کرد و خواهید پرسید آیا عمرم رو صرف کاری کردم که واقعا برام اهمیت داشت یا فقط انقدر خودم رو سرگرم کردم تا به پایان برسه؟ این به معنی دست کشیدن از کار و فعالیت نیست، بلکه دعوتی است برای شروع کارهای درست و معنادار، کارهایی که با ارزش‌ها، هدف و حقیقت وجودی شما همسو هستند. چون تا زمانی که اعتیاد به مشغولیت رو کنار نذارید هرگز برای زیستن زندگی که واقعاً از آن شماست آزاد نخواهید بود. توهم بهره‌وری. وقتی بیشتر انجام دادن به معنای کمتر شدن، ما در عصری زندگی می‌کنیم که بهره‌وری نه فقط به یک ارزش بلکه به یک فضیلت و تقریباً به یک دین تبدیل شده. ما همه چیز رو بهینه می‌کنیم، به دنبال بهره‌وری می‌دویم، گویی که حقیقت محض و جام مقدس زندگی مدرن است. اما در این تکاپوی بیوقفه اتفاقی متناقض رخ میده. ما خودمون رو گم می‌کنیم، کمتر میشیم، کمتر اهل تفکر و کمتر حاضر در لحظه و کمتر انسان. چون وقتی زندگی به یک فهرست وظایف، یک مسابقه و مجموعه‌ای از معیارهای قابل بهبود تبدیل میشه، چیزی حیاتی جا میمونه. روح با فهرست کارهای روزمره شکوفا نمیشه. روح با عمق، با ارتباط و با معنا جان میگیره و هرچه بیشتر به دنبال کمیت باشیم، کیفیت بیشتری رو قربانی میکنیم. بهره‌وری زمانی که از هدف جدا بشه، به یک دام تبدیل میشه. ما رو فریب میده تا باور کنیم در حال پیشرفتیم، در حالی که واقعاً داریم تکه تکه میشیم. خودمون رو بین وظایف و نقش‌ها و مهلت‌ها تقسیم میکنیم و کلیت رو از یاد میبریم. اما پیچیدگی فلسفی ماجرا اینجاست. چی میشه اگه بیشتر انجام دادن در واقع نوعی فرار باشه؟ چی میشه اگه هر پروژه اضافه، هر جلسه غیر ضروری و هر برنامه بیش از حد فشرده راهی زیرکانه برای تفره رفتن از کار عمیق‌تر باشه؟ یعنی تبدیل شدن به آن کسی که واقعاً هستیم. انجام دادن از بودن آسون‌تره. کارها به ما توهم کنترل میدن، اما بودن یعنی حاضر بودن، آگاه بودن، متصل بودن و اصیل بودن خطرناکه. چرا که این بودن ما رو با تمام چیزهایی روبرو میکنه که ترجیح میدیم باهاشون مواجه نشیم، با ترس هامون، با تردید هامون و با تناقض ها. بنابراین ما به انجام دادن ادامه میدیم، به این امید که سرانجام این انجام دادن ما رو به جایی معنادار برسونه. اما معنا از انباشتن حاصل نمیشه، بلکه از همراستایی و همسویی سرچشمه میگیره. فلسفه تائویسم به ما مفهوم وووی یعنی کنش بی‌تقلا یا هنر انجام دادن بدون کشمکش رو یاد میده. این مفهوم به معنی تنبلی نیست، بلکه به معنی جاری بودنه. یعنی به جای زور زدن، فشار آوردن و ساییدن خود تا سرحد فرسودگی روحی، تنها کاری رو انجام دهیم که ضروریه و با طبیعت امور هماهنگی داره. اگر بین بهره‌وری و معنا نتونیم تمایز قائل بشیم، این خطر وجود داره که زندگیمون رو صرف بالا رفتن از کوهی اشتباه کنیم. برای رهایی از این وضعیت اول باید وضعیت رو همونطور که هست ببینی و ببینی که کیش مشغولیت چقدر عمیق در هویت تو ریشه دوانده. یعنی ببینی که چطور براش پاداش گرفتی، تشویق شدی و حتی پرستیده شدی.
اما حقیقت اینه که تو برای کافی بودن نیازی نداری که بیشتر تلاش کنی و برای اثبات ارزشت نیازی به یه برنامه فشرده نداری. نیازی نیست برای پیشرفت کردن دائم در حال حرکت باشی. معنا از فعالیت نشأت نمیگیره، بلکه از شفافیت برمیخیزد. از اینکه بدونی چه کسی هستی، پای چه چیزی ایستادی و برای انجام چه کاری اینجا هستی. و چنین شفافیتی در شتاب و عجله به دست نمیاد، بلکه در سکوت، در فضای خالی میان چیزها از راه میرسه، در وقفه هایی که به ما یاد دادن ازشون بترسیم. بنابراین وقتی میخوای کاری رو انجام بدی، از خودت بپرس آیا این کار به روح من خوراک میده یا فقط برنامه‌مو پر میکنه؟ این مسیر با نگفتن به چیزهایی شروع میشه که ظاهر خوبی دارن اما حس بدی میدن. چیزهایی که دیگران رو تحت تاثیر قرار میدن اما انرژی شما رو تحلیل میبرن. چیزهایی که نوید پاداش میدن اما به قیمت از دست رفتن اصالت شما تموم میشن. رهایی از مشغله بیهوده یعنی انتخاب عمق به جای وسعت، یعنی انجام کارهای کمتر اما با معنای بیشتر، یعنی گفتن کلمات کمتر اما با صداقت بیشتر، یعنی برداشتن گام‌های کمتر اما با آگاهی بیشتر. و این قدرتمندترین بخش ماجراست. لحظه‌ای که این رهایی رو آغاز می‌کنی، خودت به یه جور دعوت تبدیل میشی، به پرسشی که وضع موجود رو به چالش میکشه. دیگران به شما نگاه میکنن و متعجب میشن که چرا انقدر آرام هستید و انقدر شفاف و استوار، و به شما میگن که شما فرق کردید. اما دلیلش این نیست که کمتر کار میکنید. دلیلش اینه که سرانجام دارید کاری رو انجام میدید که اهمیت داره. اما انتظارم نداشته باشید که دنیا برای این رهایی شما هورا بکشه، چون جاذبه مشغولیت همه جا هست و سعی میکنه شما رو به عقب بکشه، با حس فوریت، با عذاب وجدان و با ترسوندن شما از دست دادن. اما اگه به یاد داشته باشید که چه کسی هستید و چرا اینجا هستید، اون نیروها قدرتشون رو از دست میدن و شما تزلزل ناپذیر میشید، آزاد میشید و در زندگی وجود دارید که برای بیدار شدن، خلق کردن و ارتباط برقرار کردن و برای بودن در اون حضور دارید. چون در نهایت هدف زندگی مشغول بودن نیست. هدف زندگی زنده بودن است.